بخش ده. در سال 1958 رفتن به ارتش و تبدیل شدن به یک سرباز در جبهه‌های جنگ یکی از ترسناک‌ترین سناریوهایی بود که میتونستم در ذهنم تجسم کنم. در اون زمان اغلب دوستانم در سن 18 سالگی جذب یک کارخانه اتومبیل سازی در دترویت می‌شدند که اصلاً برای من جذابیتی نداشت. بنابراین تصمیم گرفتم در نیروی دریایی ثبت نام کنم. همونطور که جیمی برادر بزرگترم 2 سال پیش این کار را کرده بود. سرانجام در نیروی دریایی پذیرفته شدم و به منطقه گریت لیک در مریلند منتقل شدم. حدود 2 هفته بود که در آنجا مستقر شده بودم و همواره احساس بدی در معده‌ام داشتم و دائما از خودم می‌پرسیدم دارم با خودم چی کار می‌کنم. صبحگاه بود. شب گذشته مشغول شمردن سوسکایی بودم که بر روی لباس‌ها، تخت‌ها و بدن‌های سربازان می‌خزیدند. به محض اینکه چراغ‌ها خاموش می‌شد، این حشرات موذی از شکاف‌ها بیرون می‌آمدند و همانند یک ارتش تمام خوابگاه را پر می‌کردند. اما سوسک‌ها کوچک‌ترین مشکل من بودند. من از دوران کودکی در مکان‌های مختلفی زندگی کرده بودم و یاد گرفته بودم شرایطم را قضاوت نکنم. هیچ حساسیتی نداشتم. غذایی نبود که آن را نخورم و هیچ بیماری مادرزادی نداشتم. بنابراین هیچ مشکلی نداشتم که خود را با محیطی تنگ که هزاران سرباز در آن مستقر شده بودند وفق دهم. سوسکا و بوی بد حمام هیچ کدام قابل مقایسه با آنچه که در جبهه جنگ انتظارم را می‌کشید نبود. جایی که دستور دستور بود. قانون در ارتش این بود که هیچ کس حق نداشت که مستقل فکر کند و تصمیم بگیرد. هر کس باید آماده اجرای دستور موافق خود می بود و حق هیچ گونه پرسش و اعتراض وجود نداشت. هر نافرمانی عواقب بسیار سختی داشت. حتی ممکن بود به دادگاه نظامی ارجاع داده شود. در آنجا همواره باید آماده اجرای دستور می بودیم. هیچ فردیتی وجود نداشت. تنها یک جمله بود که باید بر زبان می آوردی و آن این بود: بله قربان. باید طبق دستور می خوابیدیم، طبق دستور بیدار می شدیم، طبق دستور غذا می خوردیم، همه لباس های یکسانی داشتیم، موی همه افراد تراشیده شده بود، هیچ گریزی از طرز فکر سخت ارتش وجود نداشت. در آنجا هیچ فردیتی وجود نداشت. هر کس به موافق خود تکیه داشت. یا باید تمام دستورات را بدون چون و چرا میپذیرفتی و یا باید به سخت‌ترین حالت ممکن تنبیه میشدی. من شرایط سعی میکردم این ایمان قلبی را داشته باشم که من چیزی فراتر از جسم مادی خودم هستم. شاید آنها بتوانند به جسم من آسیب برسانند، اما به روحم هرگز نمیتوانند آسیبی برسانند. با وجود تمامی مشکلات بیرونی میتوانم درون خود آرامش عمیق را حفظ کنم. تصمیم گرفتم فرمان بردار شوم و البته شاید در آن شرایط جنگی فرمان برداری مناسب ترین انتخاب بود. در آن شرایطی که زیر آتش دشمن بودیم شاید بهترین کار این بود که بدون هیچ گونه فکر و سوالی کاری را انجام دهی که به تو دستور داده شده بود. من با افتخار 4 سال در ارتش بودم، ولی در دنیای درون خودم هیچ گونه دشمنی نداشته و باور داشتم که طرفدار صلح هستم. از دستورات و بازرسی‌های احمقانه بسیار متنفر بودم. به معنای واقعی از اینکه با چنین سربازانی همراه شدم، ناراحت بودم. هر وقت زمان فراغتی به ما داده می‌شد، این مردان به ظاهر بالغ با شور اشتیاق شروع به خواندن کتاب‌هایی می‌کردند که پر از تصاویری از سوپرمن و بتمن بود. مطالعات آنها به طرز قابل توجهی با من متفاوت بود و در سطحی بسیار پایین قرار داشت. اما در هر صورت من باید روزها و شبهایم را با این افراد می گذراندم. در یکی از اولین مرخصی ها به ما اجازه داده شد تا آخر هفته در شیکاگو باشیم و دوباره یک شنبه رأس ساعت 10 شب در سربازخانه حاضر شویم. در حالی که لباس ارتش بر تن داشتم به شهر رفتم و در خیابانها قدم زدم. شهر پر بود از مکانهایی برای تتو و خوشگذرانی. دیدم دوستانم به این مکانها می روند تا بعد از 2 ماه مرخصی خود را جشن بگیرند. من با دیدن این شرایط تصمیم گرفتم به سربازخانه برگردم. در روزهای آینده به تدریج همه سربازان در سربازخانه حاضر شدند.
از هر 4 نفر که باز میگشت، 3 نفر بر روی بدنش تتو کرده بود. تتوهایی از حرفهای رکیک و با شکلهای عجیب و شیطانی. با خود فکر میکردم، آیا واقعا این امکان وجود دارد که در 4 سال آینده در این مکان دوست و همراهی پیدا کنم؟ یقین داشتم که هرگز نمیتوانم همانند آنها شوم و بدنم را از تتوهای عجیب و غریب پر کنم. از کودکی با انواع و اقسام رفتارهای نامناسب افراد الکلی مواجه بودم و همکنون در محیطی قرار داشتم که مرکز این رفتارهاست. من که از نوجوانی رمان می نوشتم، حال در محیطی قرار گرفته بودم که بالاترین سطح مطالعه آنها کتابهای بتمن و سوپرمن بود. از هر گونه خشونتی بیزار بودم و حالا خودم به وسیله‌ای برای کشتن انسانهای دیگر تبدیل شده بودم. در این اوضاع و احوال بیش از هر زمان دیگری منزوی و درونگرا شده بودم. بارها از خودم میپرسیدم، اینجا چه غلطی میکنی؟ این دلیل بودن من در این کره خاکی نیست. شاید برای به وجود آمدن ارتش دلیلی وجود داشته باشد، اما من برای این کار به این دنیا نیامدم. من خواهان جهانی هستم که در آن هیچ اسلحه و ابزار جنگی نباشد. شاید دلیل اصلی ناراحتی من این بود که با میل خودم این تصمیم را گرفته بودم. در آن زمان که از دبیرستان فارغ التحصیل شدم، این انتخاب درستی به نظر می رسید. همواره با خود فکر می کردم که چقدر در گذشته با این موضوع مشکل داشتم که از تفکر اکثریت جامعه تبعیت کنم و همرنگ جماعت شوم. اما همکنون اینجا هستم، در مکانی هستم که قانون اصلی آن این است که همه باید شبیه هم باشند و فرمانبردار بیچون و چرای موافق خود باشند. اکنون می توانم به وضوح ببینم. در دورانی که سعی می کردم خود را با زندگی سختگیرانه نظامی وفق دهم، احساس می کردم که یکی از بزرگترین اشتباهات زندگی خود را انجام دادم که برای 4 سال در ارتش ثبت نام کردم. اما از دیدگاه امروز، تصمیمات و اتفاقات آن روزها برایم همانند یک کریستال شفاف شده است. لحظه‌ای که در سن 18 سالگی تصمیم گرفتم به ارتش ملحق شوم، به خوبی به یاد دارم که احساس می‌کردم دستانی نامرئی مرا به این مسیر هدایت می‌کنند. قبل از اینکه در ارتش ثبت نام کنم، می‌دانستم که با آن به مشکل برمی‌خورم، زیرا اخلاق من به گونه ای بود که اصلا دوست نداشتم کسی به من بگه چی کار کنم یا چی کار نکنم. اما با این وجود فرم ثبت نام ورود به نیروی دریایی را پر کردم. برای اینکه چیزی را به صورت عقلانی درک کنید، باید آن را مطالعه کنید، آنالیز کنید، تفکر عمیق داشته باشید، آن را آزمایش کنید و در نهایت فرمولی برای آن کشف کنید و نتیجه گیری کلی انجام دهید و در نهایت به خاطر تلاشتان به شما مدرکی می دهند. اما برای اینکه چیزی را از لحاظ روحی درک کنید و به نسبت یقین پیدا کنید، باید آن را تجربه کنید. راه دیگری وجود ندارد. من می توانم برای شما تا دلتان می خواهد درباره میوه آووکادو بنویسم. مزه آن را با میوه های دیگر مقایسه کنم و مقاله جامع درباره طعم و مزه آووکادو بنویسم. اما شما هرگز به معنای واقعی طعم آووکادو رو حس نمی کنید، مگر اینکه آن را تجربه کنید و یک آووکادو رو میل کنید. من می دونستم از اینکه به من بگوین چگونه زندگی کنم متنفرم. می دونستم به شدت مخالف این هستم که چیزی را به من دیکته کنن و مرا تبدیل به فردی وابسته کنن. اما باید چنین شرایطی را در عمل تجربه می کردم، زیرا این تجربه آنچنان تأثیری بر من گذاشت که تصمیم گرفتم این موضوع را آموزش دهم که خود اتکایی و استقلال رسالت هر انسان است. همواره این موضوع را بیان کردم که طوفان‌های زندگی، لحظات سخت و مشکلات چیزهایی هستند که باید به خاطر آنها شکرگزار باشیم. برادر من دیوید 50 سال از زندگیش فردی الکلی بود و همچنین اعتیاد به نیکوتین داشت. فردی بدون اعتماد به نفس و همچنین به شدت ضد خدا بود و وجود خدا را نفی می‌کرد. در سن 68 سالگی پزشکان تشخیص دادند بیماری پارکینسون دارد که غیر قابل درمان است. همین بیماری باعث شد زندگی او به طور کامل تغییر کند. دیگر الکل مصرف نکرد و دخانیات را به صورت کامل ترک کرد.
شروع به نوشتن کرد. آن بخش از وجودش را که سالها گم کرده بود دوباره پیدا کرد. شروع به صحبت کردن در جمع کرد و تجربیات خود را با آنها در میان گذاشت و گفت که دوباره خداوند را در زندگیش پیدا کرده. او داوطلب شد که به افراد نیازمند کمک کند و کتابی را به چاپ رساند. او این مشکل بزرگ یعنی بیماری پارکینسون را به بزرگترین آموزگار خود تبدیل کرد. به وضوح می توانم ببینم که برای قرار گرفتن در مسیر درست و تبدیل شدن به کسی که برای آن خلق شده بودم، باید با تضاد و مشکلات روبرو می شدم تا به معنای واقعی ناخواسته خود را تشخیص می دادم. حضور من در ارتش باعث شد به صورت کامل با ناخواسته خود روبرو شوم و به طور کامل بفهمم که چه چیزی را نمی خواهم و به دلیل سطح درکی که از ناخواسته خود پیدا کرده بودم به معنای واقعی خواسته خود را تشخیص داده بودم و به سمت آن حرکت کردم. من به خاطر آن تجربیات سخت در ارتش سپاسگزارم، به این دلیل که در ارتش اوج خشونت را مشاهده کردم و دیدم که چگونه انسانها را به موجوداتی بی اراده تبدیل می کنند که صرفاً ابزار آدمکشی هستند. چنان انگیزه‌ای در من ایجاد شد که مابقی زندگیم را به نحوی زندگی کنم و چیزی را آموزش دهم که عاشق آن هستم و به آن باور دارم. همکنون به این سطح از درک رسیدم که برای تمامی آن شرایط باید شکرگزار باشم. حتی اگر در آن زمان بسیار عذاب‌آور بود، اما دلیلی وجود داشت که باید در آن شرایط قرار می گرفتم. در این روزها با هر مشکل و طوفانی مواجه می شوم، به آن خوش آمد می گویم، زیرا یقین دارم که این مشکل مرا به سطح بالاتری می برد. درست همانطور که 50 سال پیش تجربه‌ای که در ارتش داشتم، این کار را برای من انجام داد. بخش 11. در اردوگاه نظامی در منطقه مریلند هستم. 6 ماه است به عنوان یک بیسیمچی آموزش می‌بینم. دوره بسیار سختی است. باید از صبح زود تا عصر در کلاس‌ها شرکت می‌کردیم و شب‌ها به مطالعه دروس می‌پرداختیم. باید در طی روز کدهای مورس را فرا می‌گرفتیم و آنها را به حروف قابل خواندن تبدیل می‌کردیم. هر روز امتحان داشتم. این دوره شامل دروسی مانند محاسبات عددی، الکترونیک، فیزیک، رمزگذاری و رمزگشایی بود. طی این مدت ضمیر ناخودآگاه من به خوبی یاد گرفته بود که چگونه به صورت اتوماتیک صداهای درون میکروفون را به حروف ترجمه کند. من بسیار متعهد شده بودم که این دوره 6 ماهه را با موفقیت پشت سر بگذرانم. از همان دوران دبیرستان اگر از درسی خوشم می آمد در آن درس بهترین نمره را می گرفتم، اما اگر به درسی علاقه نداشتم به راحتی آن را مردود می شدم. حال به عنوان یک بیسیمچی بسیار مصمم بودم با بهترین نمرات این دوره را به پایان برسانم. هنگام که این دوره به پایان رسید، من جزو چند نفر برتر دوره شناخته شدم. دوست صمیمی من در آن دوران جوانی 19 ساله به نام ری ددلی از شیکاگو بود. ما با یکدیگر دروس را مطالعه می کردیم، تقریبا همانند برادر شده بودیم. حتی در آخر هفته‌ها که برای تعطیلات به واشنگتن می رفتیم، همواره با هم بودیم. یک شنبه شب بود و باید قبل از ساعت 10 شب در اردوگاه ظاهر می شدیم. قبل از رفتن به اردوگاه تصمیم گرفتم در شهر کوچکی که در حومه مریلند بود توقف کنیم و شامی صرف کنیم، زیرا در طول روز چیزی نخورده بودیم. تصمیم داشتیم یه بشقاب برنج سفارش دهیم که البته غذای ارزانی بود که برای 2 سرباز که لباس نظامی بر تن داشتن مناسب بود. هنگام که سفارش دادیم چیزی شنیدم که خشکم زد. ببخشید، ما نمیتوانیم به شما غذا بدهیم. این جمله‌ای بود که پیش خدمت گفت در حالی که رستوران باز بود و چندین نفر در حال صرف شام بودن. پیش خدمت در چشمان من نگاه کرد و به دوستم اشاره کرد و گفت به دلیل حضور دوستت نمیتونیم به شما سرویس دهیم. ری یک سیاه پوست بود و در این شهر کوچک در نزدیکی مریلند رستوران ها به افراد رنگین پوست سرویس نمیدادن. من درخواست کردم که با مدیر رستوران صحبت کنم، اما هیچ کس پاسخگوی من نبود. بسیار خشمگین شده بودم و در مقابل دوستم شرمگین بودم. ری در طول زندگیش بارها به این گونه قضاوت ها مواجه شده بود. برای همین به من گفت که بهتر از قبل از اینکه مشکلی به وجود بیاد از آنجا برویم.
بسیار ناراحت بودم و بسیار برای دوستم غمگین بودم. اما چیزی که بیشتر از همه مرا عصبانی کرده بود این بود که هر دوی ما لباس نظامی بر تن داشتیم. ما کسانی بودیم که از جان خود گذشته بودیم و در میدان جنگ حضور پیدا کرده بودیم تا چنین افرادی به راحتی زندگی کنند. اما آنها حتی احترامی برای لباسی که بر تن داشتیم قائل نبودند. از ری عذرخواهی کردم و به سمت اردوگاه حرکت کردیم. در همان لحظه با خودم عهد کردم که هرگز هیچ کس را از روی ظاهرش قضاوت نکنم. از آن لحظه تا به حال تصمیم گرفتم هر کاری که از دستم برمی آید انجام دهم تا این گونه افکار احمقانه را از این دنیا حذف کنم. این کار را رسالت خود قرار دادم. خود را متعهد کردم که هرگز کسی را مورد قضاوت قرار ندهم. اکنون به وضوح می توانم ببینم. آن یک شنبه شب در آن شهر کوچک هنوز یکی از تأثیرگذارترین شب‌های زندگی من در طول این 50 سال بوده است. در آن شب هنگامی که در چشمان ری نگاه کردم، غمی را در آنها دیدم که ناشی از پیش‌داوری‌ها و قضاوت‌های مردم نسبت به او بود. غمی که در چشمان او بود، چنان بر من تأثیر گذاشت که تصمیم گرفتم در تمام طول زندگیم کسی را مورد قضاوت قرار ندهم و مبلغی باشم برای اشاعه عشق و آگاهی در جوامع انسانی. در آن شب متوجه شدم که تمایلی به برچسب زدن به دیگران از روی ظاهرشان ندارم و همچنین تصمیم گرفتم در مسیری قدم بذارم تا بتونم در برخورد با دیگران ورای ظاهر آنها را ببینم. آن اتفاق در آن یک شنبه شب به طور کاملا دقیقی توسط خداوند در زندگی من طراحی شده بود. من باید به عنوان یک سرباز 19 ساله شاهد آن رفتار وحشتناک می بودم. آن پیش خدمت بیچاره خود بر اساس شرایط محیطی که در آن بزرگ شده بود رفتار می کرد. او از دوران کودکی بدرفتاری با رنگین پوستان را دیده بود و همین دلیل این گونه رفتار را پذیرفته بود. همچنین اون یک کارمند ساده بود که به قول معروف مأمور بود و معذور. این رفتارهای نامناسب نسل به نسل برای قرنها وجود داشته است و به صورت رفتاری عادی در زمیر ناخودآگاه آن مردم ثبت شده. برای تغییر این رفتار باید به آنها یاد داده می شد که چگونه برنامه ریزی زمیر ناخودآگاه خود را تغییر دهند تا بتوانند عادت رفتاری جدیدی را جایگزین کنند. از همان دوران کودکی در دهه 1940 و 1950 عباراتی مانند کاکاسیاه را زیاد میشنیدم و هرگز به یاد ندارم که خودم یک بار هم در طول زندگیم از این عبارات استفاده کرده باشم. اما با این وجود هنگامی که چنین عبارتی را میشنوم حس به خصوصی نداشتم و هیچ احساس بدی پیدا نمی کردم. اما آن اتفاق در آن یک شنبه شب مرا منقلب کرد. تصمیم گرفتم که در مقابل به کار بردن چنین اصطلاحات تحقیرآمیزی بایستم. کتاب‌هایی می‌خوندم که درباره مخالفت با پیش‌داوری و قضاوت نوشته شده بودند. هنگامی که به کتاب‌هایی که در طی این سالیان نوشتم نگاه می‌کنم، متوجه می‌شم که در دو زمینه بسیار مهم بسیار نوشتم که هر دوی آنها به آن اتفاق دردناک در آن شب مربوط می‌شود. اولین زمینه و موضوعی که درباره آن زیاد نوشتم این است که به مردم یاد بدهم که ذهن خود را در اختیار بگیرند و اجازه ندهند دیگران باورهای آنها را شکل دهند. اگر دیگران باوری دارند که مخالف عشق الهی است، بدون توجه به اینکه منبع آن باور چیست، باید آن را کنار گذاشت و باوری را که منطبق با عشق الهی است جایگزین آن کرد. ما در مراسم مذهبی خود مرتباً این عبارت را تکرار می‌کنیم که خداوند عشق است. بر زبان آوردن این عبارت کافی نیست. ما باید این عبارت را زندگی کنیم. دومین زمینه‌ای که بسیار درباره آن نوشتم مربوط به قدرت ضمیر ناخودآگاه است. همانطور که در ابتدا گفتم من به مدت 6 ماه کدهای مورس را فرا می گرفتم. آنقدر تمرین کرده بودم که آن کدها از ذهن هوشیارم به ضمیر ناخودآگاه هم انتقال یافته بودند. حدود 50 سال است که از آن کدها استفاده‌ای نکردم، اما هنوز آن کدها در ضمیر ناخودآگاه من حفظ شدند. هنوز اگر صدای بیسیم را در گوشم بذارم
میتونم آن کدها را به حروف و کلمات معنادار تبدیل کنم. به طور مشابه همه ما رفتارها و عاداتی داریم که در زمین ناخودآگاه ما ثبت شدند. حتی اگر آنها به سود ما نباشند. اما در زمین ناخودآگاه ما جا خوش کردن و رفتارمون رو کنترل میکنند. آن پیشخدمت که در رستوران بود تحت تأثیر هر دو زمینه‌ای بود که شهر دادم. او هم وابسته به باورها و افکار دیگران بود که به او دستور داده بودند چه کاری انجام دهد و هم تحت تأثیر الگوهای ذهنی بود که از کودکی در ضمیر ناخودآگاه او ثبت شده بودند. در همین لحظه که مشغول نوشتن هستم، چهره دوستم ری و آن پیشخدمت را به خوبی میتونم در نظر بیارم و میتونم به وضوح ببینم که هر دوی آنها در مسیر زندگی من قرار گرفته تا مرا در راهی قرار دهند تا بتونم سطح بالاتری از آگاهی را به دیگران آموزش بدهم. بخش 12. اواسط زمستان سال 1959 است. به صورت موقت در نیروی هوایی مریلند خدمت می کنم. تصمیم گرفتم برای تعطیلات آخر هفته با لباس نظامی که بر تن داشتم به سمت خانه بروم. پوشیدن لباس نظامی این مزیت را داشت که رانندگان مرا مجانی سوار می کردند. مسافتی حدود 590 مایل بود که حدود 12 تا 14 ساعت طول می کشید. من بارها آخر هفته ها این مسافت را طی کرده بودم و مطمئن بودم که سر موقع به خانه می رسم و می توانم حداقل یک روز و نیم در کنار خانواده باشم و یک شنبه شب سر زمان مقرر در پادگان حاضر شوم. نیمه شب از پادگان حرکت کردم، دمای هوا به شدت کاهش پیدا کرده بود. در هوای سرد راننده‌ای مرا سوار کرد که به سمت غرب در حرکت بود. در میانه راه راننده گفت که تا پنسیلوانیا بیشتر نمی رود. او تصمیم نداشت مرا در میانه راه در آن هوای سرد زیر 0 درجه که احتمال یخ زدگی من وجود داشت پیاده کند. از طرفی آن لباس سرمه‌ای نظامی که بر تن داشتم در آن ساعت توسط رانندگان دیده نمی شد و ایستادن در کنار جاده کار بسیار خطرناکی بود. آن راننده دوست داشتنی کمی از مسیر خود منحرف شد تا مرا به یک رستوران برساند. ساعت 3 بامداد بود و من به داخل رستوران رفتم تا شکلاتی داغ سفارش دهم. بعد از خوردن شکلات تصمیم گرفتم دوباره به کنار جاده بروم تا راننده‌ای مرا سوار کند. شب بسیار تاریکی بود و احساس می‌کردم در ناکجا آباد هستم و تا به حال چنین سرمایی را تجربه نکرده بودم. همونطور که به سمت جاده در حرکت بودم با یک سرباز دیگر برخورد کردم که داشت به سمت رستوران میرفت. او نیز شانس نیاورده بود بلکه به مقصد خود برسه و به من گفت رفیق هوا بسیار سرده. من دیگر بیشتر از این نمیتونم این بیرون بمانم. اگر مراقب نباشی یخ میزنی. پیشنهاد میکنم تو هم این بیرون نمانی. با وجود اینکه حرف او را منطقی میدانستم اما تصمیم گرفتم کنار جاده بروم. حدود 15 تا 20 دقیقه منتظر بودم اما هیچ اتومبیلی متوقف نشد. تصمیم گرفتم به رستوران بازگردم تا کمی گرم شوم و دوباره به کنار جاده برگردم. وقتی وارد رستوران شدم تنها یک نفر در آنجا بود، همان سربازی که چند دقیقه قبل دیده بودم و به من هشدار داده بود که بیرون نمانم. کمی به او نزدیک شدم و نمیتوانی تصور کنید که چقدر غافلگیر شدم وقتی متوجه شدم او برادرم است. جیم که در ویرجینیا خدمت میکرد تصمیم گرفته بود برای آخر هفته به خانه بازگردد. او هم سوار اتومبیلی شده بود و راننده آن اتومبیل به طور دقیق او را در کنار همان رستوران پیدا کرده بود. ماهای زیادی بود که از برادرم جیم خبری نداشتم. هر دوی ما شوکه شده بودیم که چه نیروی رازآلودی ما را در یک نقطه به خصوص به هم رسانده است. طولی نکشید که یک راننده ماشین سنگین وارد رستوران شد و هنگامی که برای او توضیح دادیم که چه همزمانی عجیبی ما دو برادر را به هم رسانده است، آن راننده بسیار تحت تاثیر قرار گرفت و تصمیم گرفت ما را سوار کند و به دیترویت برساند. اکنون میتونم به وضوح ببینم. در طی 50 سال اخیر من و جیم 10 بار آن اتفاق را به یکدیگر یادآوری کردیم و هر بار به یک نتیجه مشابه رسیدیم. این اتفاق
یک همزمانی عجیب بود که هیچ دلیل منطقی نمیتوانید برای آن بیاورید. این رویداد برایم در آن سن 19 سالگی بسیار پرمعنا بود. این اتفاق به من جهانی را معرفی کرد که پر از همزمانی‌ها و اتفاقات کوانتومی بود. جهانی که در آن هیچ چیز تصادفی وجود ندارد و همه چیز توسط شعور الهی تحت کنترل است. از دیدگاه امروزم هنگام که به آن اتفاق نگاه می‌کنم می‌بینم چه رویدادهایی به صورت کاملاً حساب شده برای من و برادرم افتاد که باعث شد ما در آن نیمه شب با هم روبرو شویم. زندگی من از آن گونه اتفاقات پر بوده، اما این اولین همزمانی بود که توجه من را بسیار به خود جلب کرد و نگرش من نسبت به رویدادها را برای همیشه تغییر داد. دیگر به حدی از یقین دست یافتم که هر گونه شک و تردید نسبت به زمانبندی خدا در من از بین رفته. موضوع کتاب ها و سخنرانی های من بسیار زیاد تحت تأثیر مفهوم همزمانی بوده است. مفهومی که بسیار توسط کارل گوستاو یونگ، روانشناس مشهور سوئیسی، مورد بررسی قرار گرفته است. یونگ این همزمانی را اتفاقات معنادار می نامید. یونگ برای اولین بار در یکی از جلسات مشاوره که با بیمار خود داشت، توجهش به موضوع همزمانی جلب شد. هنگام که بیمار در حال شرح دادن خوابی بود که در آن جیرجیرکی وجود داشت، ناگهان یونگ توجهش به صدایی جلب شد که از سمت پنجره اتاق آمد، صدایی که ناشی از نشستن یک جیرجیرک بر روی پنجره بود. همزمانی که برای من و برادرم اتفاق افتاد و باعث شد که نگرش خود را تغییر دهم و همه چیز را در ارتباط با هم و هدفدار بدانم، در آن زمان واقعاً به این اتفاق احتیاج داشتم تا از دیدگاه منطق‌گرای خود آزاد شوم. برای اینکه در نهایت بتونم به یک نویسنده و سخنران در زمینه معنویت و فراطبیعی تبدیل شوم، باید در همان دوران جوانی این موضوع را می‌فهمیدم که هیچ تصادف و رویدادی در این دنیا وجود ندارد مگر اینکه توسط یک نیروی نادیدنی طراحی شده باشد. هیچ کدام از ما ایده‌ای نداریم که چگونه این جهان مادی این گونه بی‌نقص آفریده شده است و هر چیز دارای ارتباطی تنگاتنگ به چیزهای دیگر است. حتی بزرگترین دانشمندان هم توضیحی در این رابطه ندارند. دلایل بسیاری وجود دارد که نشان می‌دهد هوش برتری در پشت پرده این زندگی قرار دارد. ماکس پلانک، فیزیکدان و برنده جایزه نوبل می‌گوید تمام مواد از نیروی خالصی به وجود آمدند که تمام ذرات زیر اتمی را در کنار هم قرار می دهند. ما می توانیم این نیرو را هوشیاری یا هوش برتر بنامیم. هوش برتری که ذات تمامی مواد است. این گفته پلانک بیانگر این موضوع است که این نیروی نادیدنی و هوش برتر در تمامی چیزها و همه انسانها وجود دارد و آن نیرو است که بازی زندگی را رقم می زند. این هوش برتر به طور شگفت‌انگیزی رازآلود است. به گونه‌ای شگفت‌انگیز است که حتی حیرت بزرگترین دانشمندان تاریخ را نیز برمی‌انگیزد. این هوش برتر کل این جهان را در تعادلی شگرف قرار می‌دهد. این نیروی نادیدنی هر ثانیه و هر روز معجزه می‌آفریند. رساندن دو برادر به یکدیگر در وسط ناکجا آباد در مقابل خلقت این جهان اصلا به حساب نمی آید. برای من امکان پذیر نیست که باور کنم این جهان وجود دارد بدون هوش برتری که ذات تمام چیز هاست. من می خواهم زندگیم را با این هوش برتر و نادیدنی هماهنگ کنم. از زمانی که تصمیم به این کار گرفتم، زندگی من سرشار از این گونه وقایع و همزمانی ها شده است. گویی من در آفرینش این وقایع نقش مستقیمی دارم. آن تجربه در سال 1959 باعث شد که یقین ببرم که زندگی چیزی بیش از موضوعات منطقی و فیزیکی است. یقین بردم که هیچ چیز در این جهان اتفاقی و از سر تصادف نیست. از آن روز به بعد نحوه تفکر من کاملا متحول شد. در آن زمان این سطح از آگاهی را با کسی در میان نذاشتم، اما متوجه بودم که درگیر موضوعی فراتر از یک اتفاق عجیب شدم.
من به آن دو راننده‌ای می‌اندیشم که چگونه به صورت کاملاً دقیقی در مسیر من و جیم قرار گرفتند و هر دوی آنها به طور دقیق مسافرانشون رو در کنار یک رستوران پیاده کردند. آنها بخشی از دارما و سرنوشت ما بودند، همانطور که ما بخشی از سرنوشت آنها بودیم. تجربه در اوایل جوانی باعث شد من از ذهنیت خشک و علت معلولی خلاص شوم. در عوض ذهن خود را به گونه‌ای پرورش دادم که بر روی هر احتمالی باز باشد و در این حال به هیچ چیز وابسته نباشد و البته در نهایت این نوع تفکر به تمام زندگی کاری من سرایت کرده است. آلبرت اینشتین درست می گفت. شما به دو روش می توانید زندگی کنید. یا کل زندگی را همانند یک معجزه ببینید یا در هیچ چیزی معجزه نبینید. بودا می گفت اگر ما در شکفتن یک گل معجزه را ببینیم آنگاه زندگیمون هم برای همیشه تغییر می کنه. این تجربیات شگفت انگیز و همزمانی های متعددی که در زندگی من به وجود آمده است مرا به این نتیجه رساند که ما در آفرینش زندگیمون نقش مستقیمی داریم و همچنین در این سالها تمام تلاش خود را کردم که به دیگران این موضوع را بفهمانم که آنها در خلق زندگیشون نقش بسیار مهمی دارند. هنگامی که به گذشته نگاه می کنم قدردان تمامی کسانی هستم که در هوشیاری و بیداری من نقشی ایفا کردند.